بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في محكم كتابه في سورة بني إسرائيل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما. برادران و خواهران عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یکی از موضوعات مهمی که به ما و تمام مسلمانان لازم است مسئله سیرت النبی و حیات پیامبر بزرگ اسلام است که هر روز ریش و هر گفتارشان و هر عملشان و هر کلمهشان دستورالعملی برای حیات و زندگی بشریت است. موضوعی که چند دقیقه که فرصت داریم امروز میخوایم صحبت کنیم موضوع اسراء و معراج است که البته طوری که شما هم معلومات دارید در خود سیرت النبی صلی الله علیه وسلم در مسئله تاریخیش اختلافات هست که بعضی میگویند که در سال 10 بعثت رخ داده است و بعضی میگویند در سال 12 و بعضی میگویند که 16 ماه پیش از هجرت. به هر صورت مسئله معراج و اسراء مسئله است که واقعا مسئله حق است و از نظر عقیدتی طوری که در کتب اهل سنت و جماعت در او حکم شده که المعراج حق و خود اسراء ثبوتش در آیات قرآنی است و جای واضح است که حق است و ایمان آوردن به او لازم است و از اسراء انکار کردن در حقیقت کفر است و کفر صحیح یا که مخالفت با آیات قرآن عظیم شان است که آیاتی که قبلا خدمت شما قرائت شد. اصلا از نظر لغوی اسراء چه معنا و معراج چه معنا؟ اسراء به معنای گردش شبانه یا رفتن در یک شب از یک جا به یک جای دیگر که یک اصطلاح یا کلمات عربی است که مخصوص به رفتن شبانه استفاده شده است. و روی همین اساس است که ما سوره‌ای داریم در قرآن عظیم شان در جزء 15 به نام سوره اسراء که به نام سوره بنی اسرائیل هم یاد می شود و آیاتش که آیت اولش هم آیاتی بود که خدمت شما قرائت شد سبحان الذی اسری بعبده از اونجا شروع شده است. و مسئله معراج اصلا خود معراج از عروج یا وسیله بالا رفتن در مقامات بالایی در اون معنا می‌دهد
در حقیقت دو پارت است، یک پارت اسراست و دیگر پارت معراج است. اسرا خود رفتن پیامبر بزرگ اسلام صلی الله علیه وسلم از خود مکه مکرمه یا مسجد الحرام که ذکر شده در قرآن، که در حقیقت که مسجد الحرامی که اینجا ذکر شده شامل تمام سرزمین حرم هم شده میتواند نظر به تفسیر خود مفسرین بزرگوار. اما رفتن اینها از مکه به بیت المقدس و معراج عبارت از عروج یا بالا رفتن پیامبر بزرگ اسلام از بیت المقدس تا آسمان هفتم تا مقامات بالاتری که خداوند او را خواسته بود و مشرف گردانید. از اینکه خود متخصصین علم سیرت یا علم بیوگرافی پیامبر بزرگ اسلام درباره اینکه چرا اسرا و معراج رخ داد در اینجا البته نظریاتی هم دارند. ما شما می‌فهمیم که پیامبر بزرگ اسلام در مکه بسیار تکالیف و بسیار زحمت‌ها و بسیار مصیبت‌های را از دست کفار و مشرکین در مکه متحمل شدند که حتی مدتی تبعید شدند در خود شعب ابی طالب و در اونجی با ایشان مقاطعه کردن خود قوم قریش و مدتی مقاطعشان وقتی که تیر می شود در این وقت است که خود ابو طالب کاکای پیامبر بزرگ اسلام که بزرگترین حامی پیامبر بود در اینجا وفات می کند. این Afghan mental health یکی از پروژه بسیار کلان ما است که ما این پروژه را از طرف کانتی بودجهش گرفتیم و خانم مشگان ظاهر میآیند باز امروز شما راجع به این پروژه خود به طور کامپلیت گپ میزنن. اگر کدام سوال چیز دارین شما نوشته کنین یا میتونین نموده که از پیشان با سوال خود بکنین. و یکی از چیزی که همیشه ما با افتخار میکنیم خانم مشگان همراه دکتر صاحب رحمانی که طوری که باید امروز می آمدن اینا یک جایزه را بردن از طرف علامه کانتی پروفشنالیزم اوارد از این کارهایی که اینا این پروگرام هم قسمی که شروع کردن یا یعنی یکی از مدل پروگرام ها به علامه کانتی شده و اینا یک جایزه را بردن که برای قابل افتخار ماست. Afghan Women Breast Health also پروژه است که خود آیدا جان شیرازی باز میره راجع به پروژه خود گپ میزنه که یک از پروژه بسیار مهمه کمیونیتی ما می باشه که در اینجا ما می ریسرچ سرطان سینه است که آیدا جان امروز شما راجع به گپ میزنه که البته این پروژه که شروع شد نظر به می خود کمیونیتی و همچنین یک ریسرچی که در پاکستان شده بود تقریبا به سالهای 90 اینا یافتن که زنای افغان 10 سال پیشتر از دیگر زنا سرطان سینه اینا رو میگیرن که تمام از این بر ما میگه که شاید بعض هنوز پروف نشده یعنی بازم امیر میگیرن کوشش میکنن پیدا کنن که آیا سببش چیست، آیا ایست که زیادتر ما افغانا خیشا با هم مرسی میکنیم یا امی دیپرشن یا پرابلم های روانی که داریم. خب کل از این را هنوزم سرشکار میشه آیدا جان به طور عمومی باز امروز شما گپ میزنم. Building Bridges که مستر بروس گرین این پروگرام داره که این پروگرام است که براستی بروس گرین ما پارسال در پروگرام 9/11 قدردانی کردیم، البته امروز هم باید میکردیم. یکی از پروگرام های بسیار مهم ماست به خاطر که ما میخواییم که افغانا و امریکایا را با هم یک جا بیاریم که اینا بتانن با هم گپ بزنن، خصوصا ما افغانایی که از افغانستان آمدیم و عموما از خانه خود بیرون نمیریم و اگر برای هر کس میریم هم تنها خانه افغانا میریم، اگر بازار رو میریم تنها به امریکایا میریم. البته امیست که خود آیسولیت کردیم یا خود جدا از کمیونیتی دیگران کردیم که البته بر ما بسیار زیاد ضرر میرسونه، نه تنها که به خود ما، به اولادای ما و با آینده. که این پروگرام است که بروس گرین همیشه کوشش کرده که چطور با هم امریکایا و افغانا را با هم یک جا بیاره و براستی قابل قدر است.
دیگر پروگرامایی داریم civic engagement and advocacy. We are working in this project with APEP. Anu, are you with this advocacy project? Are you involved with APEP? No, I'm involved with the ALF program. ALF. American Leadership Forum. American Leadership Forum, which is خانم انو رو پیش میبره. اما APEP یک پروگرام دیگر داره که تمام گروپ‌های ماینورتیز، یعنی مثلا افغانا، بعضی گروپ‌های مسلمانا، افریقایا، ایرانیا و همه تو گروپ‌ها را با هم یک جا ساخته که چطور ما یک گروه بسازیم به نام امنسا. اکرونیمش امنسا گفته میشه که ما با هم یک جا میشیم سال 2 دفعه 3 دفعه راجع به پروگراما گپ میزنیم که چطور ما مسلمان‌ها یکی دیگر را بتونیم کمک کنیم، چطور سپورت کنیم وقتی که خصوصا یک واقعه میشه. خصوصا این پروگرامی که واضح شد بعد از 9/11 شد که چطور در اون وقت 9/11 وقتی که واقعی شد براستی کل مسلمانان هر طرف پراگنده بودن و اینا نمیتونستن که چطور یکی دیگر را سپورت کنن و از خاطر پروگرام امنسا APEP پروگرام با وجود آورد که چطور با هم بتونن یک جاشان خصوصا در نمت یک واقعات میشه و فعلا هم کار میکنن. اینا خصوصا همراه FBI کار میکنن که میفهمن که بعض ما افغانا، ایرانیا، یعنی عربا، تمام ما بسیار زیاد پرابلم داریم خصوصا در ایرپورت میریم یا و اینمی گروپ ها هستن که در سر FBI هستن و از تمام مستیکایی که اینا میکنن اینا را استاده میکنن و اعتراض میکنن و تیوی میرن، نشته میکنن و حتی در کانگرس ایرا میبره که ما مسلمان ها تبعیض میشیم در این مملکت باید تو نشه. البته این فوق العاده پروگرام بسیار مهم است که ما همیشه در ما میریم که از اینا یاد بگیریم که ما افغان ها همچطور امروز دیگه گروپ های مسلمان با هم یک جا شویم. انو پروگرام را پیش میبره ALF، It's American Leadership Forum که این پروگرام است که همه افغان ما در اینجا ایسا میگیریم امروزشان که صبح یک پروگرام 9 بجه صبح دارم. We have to be there 9 o'clock. در این پروگرام هم راجع به بودجه، راجع به هر چیزی رو به کالیفرنیا، هر تغییراتی که اینا میآیند، اینمی گروپ های اینمی امنسا که براتون گفتم، اینمی گروپ های مسلمان ها و افغان ها و ایرانی ها و یارا با هم یک جا میکنن که صبح ما اونجا میریم و راجع به کالیفرنیا تمام تغییراتی که میآید از نگاه بودجهشان، مدیکالشان، you know, in the budget, in California budget. Can you come, Anu, can you talk about it? I think it's very interesting and that's why I want everybody need to know about this. Engagement project, and we're using the framework of everything that's on the ballot regarding reform. Over the last 5 years, we've had several ballot measures, changing the taxes, changing how we pass the budget, the top 2 primaries, and then this November there's going to be many proposals on taxes for schools, and so the idea is to educate all Californians, but to specifically form a multi-ethnic collaborative. And so Rona and the Afghan coalition are part of that. We have 25 different partners, and so we're focused on the Asian community, the Afghani community, and making sure that we have all of these partners, and we take part in the civic process, in not only just going to vote and understanding how and what we are doing, but also to have a human infrastructure to, as Rona is going to talk about, just the whole community involvement and how important that is. So, thank you. بله، تمام ریفورم یا تغییراتی که در بعض قانونایشان میآید اینا سباقت میزنن که چطور باز اینا میره برسانن در کانگرس که مثلا گروپ های ماینورتی یا این گروپ ها اینی سجستشن ها رو دارن که البته ما افتخار میکنیم که پارت از این پروگرام است. انفورمیشن ریفرال پروگرام است که البته میفهمین هر روز که بسیار کسای ما که تقریبا ما سال 1600 نفرها می آیم از اینوی پروگرام های افغان کالشن استفاده میکنن که انفورمیشن ریفرال یکش است که مثلا میخواین که یک فرمیشن خانه کلی شود یا یک سوال دارن یا میخواین نام یک دکتر بگیرن، نام یک لایر بگیرن یا یک ریفرال بگیرن یا
سوشال سرویس کیس منیجمنت یک از گروپ های کسایی هستند که همیشه در دفتر ما میاین از کمک های ما استفاده میکنن از سرویس های ما و ما بعد از اینا یک کیس میسازیم که با دو خود ما هم فالو اپ میکنیم. اگه اینا ناجور هستن ما همیشه هم با دکترش به تماس هستیم که مثلا چطور شد، آیا اینا ضرورت به ترانسلیشن ترجمانی چیز دارن ندارن که ما بیاییم کمکشون کنیم. غیر از او ما مثلا هاوزینگشان، یعنی بسیار زیاده که از پرابلم های کلان ما کمیونیتی افغان هاوزینگ است که هر جایی که هاوزینگ واز میشه بر ما موافقیشن شد، چی خود ما میگیریم چی اونا به ما روان میکنن و چی هموطنان ما بر ما میارن و ما او رو کاپی میکنیم و با تمام امولست که داریم بر کلگی تلفن میکنیم که این هاوزینگ واز شده، مثلا در اینجا خانه لو انکم واز شده، اینا بیاین از او پروگرام استفاده کنن. و کمیونیتی اینوالومنت همیست که و همچنین همی که ما با پروگرام های مختلف دیگه میریم که خصوصا میخواهیم نه تنها از افغانان بلکه خارج از افغانان همراه دیگر گروپ ها باید به تماس باشیم، از اونا یاد بگیریم که اینا چطور یعنی این کمیونیتی خود کمک کردن، چطور پیش رفتن، چطور ما هم میتونیم که از اونا کمک بگیریم. کسانی که به دفتر ما میای البته کلاینت های ما از gender of client, number of clients served تقریبا به 9 سال کسایی که سرو شده گفتم 1600 نفر است که سرو میشه هر سال، اما به این سال 500 نفرش نو بوده. فهمیدین از این 500 نفرش تقریبا 74% زنا بودن، 26% مردا بودن که از پروگرام های ما استفاده کردن. و کسایی که یعنی female head of household این مانا داره کسایی که مثلا بیوه بودن خودشان مثلا مرد در خانه ندارن، تقریبا 76% از این زنای است که اینا به خانه تنها هستن و از پروگرام های ما استفاده کردن. 24%ش است که زنای است که همراه شوهر و فامیل خود زندگی میکنن. کسایی که میای از پروگرام های ما استفاده میکنن تقریبا 34%ش است از 50 ساله به بالاست، 36%ش 21 ساله تا 49 ساله است، یعنی اوریج است 36% ما و 26% دیگه not recorded، به خاطر که ما بعضی تلفنی که میگیریم یا مثلا یک کسی که میاد فقط میگه ما میخوایم یک نام یک دکتر البته لایر البته اینا ما نمیتونیم کوردستی بگیم خود سنت چند سال است و فهمیدیم فقط نامش رو میگیریم، بسیار شاید تلفنش رو میگیریم، یعنی بسیار سخت است ما در وقت بگیم بته بردیتی تا و سوشال سکیوریتی تا یا از خاطر 26% شهر ریکورد نشده. visit number of phone encounter کسایی که تلفن کرده تقریبا 26% تلفن است، 76% ما کسایی است که میآید به دفتر، یعنی اگر کلش ببینید 100% 76 زیادتر یعنی میآیند از تلفن کردن. The total clients served is the total clients served this year. So 500. This year 1528. Client served, our service. مثلا ساعتایی که ما یعنی اگر شما حساب کنین تمام 11 یعنی ساعت ها ما کار کردیم به سال گذشته و انفورمیشن ریفرال 141 یعنی تلفن به 141 ساعت تلفن بوده. hours of service 12 ساعت 12,000 ساعت مثلا اون سال شما اگه حساب کنید ما کمک کردیم افغانای خودم. Average hours per service نفر 82% ما کار میکنیم. یعنی مثلا تقریبا اوریج ما گرفتیم کسایی که ما حساب میکنیم تقریبا 1 ساعت کامل نیست، نه بعضا یکی نه بر نیم ساعت میاد، یکی نه بر 40 دقیقه آمده، یکی بر 15 دقیقه، اگر کلش رو ببینین یعنی 0.82 hours. و بسیاریش ریکورد نشده. و بسیاری ریکورد نشده از خاطر که شاید تلفن بوده و یا بوده. اگر دیتای ما رو ببینیم که ما در کجایی ها روان کردیم کلاینت های خودم از 1572 یا 1600 که بگیریم
ما تقریبا 13 نفر به فورسیز که یعنی به فورسیز جایست که برای فامیلایی که اولادای طفلای خرد دارن و میخواین که برن از اونجا استفاده کنن برای کودکستان یا پیسه کودکستان رو بگیرن یا پیسه بستر خود بگیرن. 90 نفرش تنها به افغان کوالشن بوده که میبی کلچرال کانسلینگ ما بوده و یا در پروگرام های دیگه ما شامل بوده. مثلا ما تو اگه حساب کنیم چایلدکیر رنگ، سیتی سرو، مثلا کمیونیتی ریسورس تقریبا 187 نفر. این چیز که بسیاری کسایی که میاین مثلا کار ضرورت دارن ما عموما اینا در کمیونیتی خود روان میکنیم. فرضاً بر ما بسیار زیاد تلفن ها میاد، خانمای میاد که میگه ما به یک کس ضرورت دارم به خانه بیای از من تیک کیر کنم. باز ما امی کسایی که نام خدا به ما میگه ما به کار ضرورت داریم، ما باز به اونجا اینا رو روان میکنیم. I don't know if you guys see it as FRC counselors, free on fair housing low income. 94 نفر ما هاوزینگ لو اینکم روان کردیم و شاید بسیاریشان برآمده باشه. یک چیزی که براستی ما سیما جان ما همیشه میگیم برای کسایی که ما لو اینکم اپلای میکنیم کمکشان میکنیم وقتی که لو اینکمشان ببره دیگه به ما پس نمیاد. از خاطر ما میخوایم که نمبرشان رو پیدا کنیم که ما چقدر نفر ما هاوزینگ یا هاوزینگ لو اینکم برشان پیدا شده. و اگر ببینید 19 نفر به INS immigration و job found و مثلا lawyer services 20 نفر ما روان کردیم که اینا لایر پیدا کنن. private doctors 21 نفر روان کردیم. public health و هر کدامش که ببینیم social security administration 55 نفر و referral partner not recorded 110. خب اگر ببینید تمام ایجنسی هاییست که ما همراهشون کار میکنیم و کلاینت های خود ما روان reasons for total visit. خب اینا بر چی ها می آیند؟ من این فرم شما میبینیم زیادترش 136 ساعت بر هاوزینگ آمدن. 136 نفر تقریبا هاوزینگ ضرورت داشتن. امیگریشن 78 نفر امیگریشن پروبلم داشتن. مدیکل 75 و منتال هلت 135 نفر منتال هلت و 103 نفر مایکرو انترپرایز بوده که یعنی in and out بعضا آمدن شروع کردن باز ایلاو دادن یا 103 نفر و زیادترین ما Women Support Group هست که در اینجا و 80 نفر بگم services not recorded. Okay. و تمام از اینا را ما داریم در annual report که ما به سر هر میز کاپی های از اینا را ماندیم برای معلوماتم میتونین از این استفاده کنیم. The graphs are not in there, but we're going to include it in the final. Okay. I would like to ask Marta, our accountant. Marta Jimenez is our accountant. She's a wonderful, wonderful person. She's the one that, you know, we rely on her totally 100%. So that's why I don't know that much about it. So that's why I asked Marta to come and help us. Thank you, and it's an honor to be here and talk about the Afghan coalition finances. I've been working with Rona and the board from Afghan coalition for about the last 8 or 9 years, and it's been a long time, and it's been very wonderful to see the growth that they've gone through. When I originally started with them, they were at a much lower budget than they are right now, but now they're a little bit over $500,000 as of last year. And in the current year, they're going to be closer to around $600,000. So if you can look at the financial statements right there, you can see that the total revenue, the bulk of it is from government contracts. So the two largest government contracts that they have are with the Alameda County Mental Health Program and also through the UC Berkeley grant for the Breast Health Project. Approximately 83% of their revenues are from government contracts, and the program expenses are around 80% of that. The contracts do cover some of the management costs.
And there is very little discretionary funds, and most of the funds that they receive are discretionary. So my role with the organization is I'm a nonprofit accountant. I have my own firm, and we provide services to the organization as consultants. What we have been doing over the past few years is working with them to make sure that all of their books are handled in the proper form. They are all restricted by the government, so everything has to go through the bank, has to go through proper documentation. The board also has to have regular meetings with board minutes and review the budget every year, approve the budget, and review all the financial statements on a monthly and quarterly basis. The program managers also review all of their financials every month. The invoices are issued to the government, they're approved, and we have an audit that is done every year, and thank God that our audit has been clean every single year, and it is publicly posted, I believe, on the website, and also the income tax returns are available on the State of California website. Can you tell us, just a quick question, can you please tell us who is auditing your financial statements? Currently, we have the auditor. It's Wilson, Markle, Stuckey, Hardesty, and Bond. It's a limited partnership. It's based out of Larkspur, California. مرتا البته راجع به فاینانشال بودجه ما گپ زد. من نمی‌فهمم چه فهمیدین، آیا کدام سوال دارین یا می‌خواین من بگویم؟ البته در این پای چهار تا که می‌بینین، مشکل can you go back? Did you talk about it? General admin. اگر شما ببینید مثلا expenses، مثلا ما خرچایی که داریم، فهمیدین؟ تقریبا 79% کل پیسه ما در پروگرام های ما میره که شامل مثلا معاش منیجر هست، معاش کسایی که کار میکنه و یاست مثلا fundraising 1%. General admin عموما جدا میکنن فرزن ای با کسایی میره که is that accountant as part of the general admin? Yes, and also accountant است administration که بله بعض معاش ما و یا که عموما جدا میباشه و اما 79% پیسه ما در پروگرام ها میره. اگر در این پای چارت ببینیم can you explain them? So, the bulk of the revenue for the organization is through government contracts, that's 83%. And then the next... Okay, میگه که زیادتر پیسه ما که میایه از کانترکت هاست که همراه گورنمنت داریم که منتال هلت است که همراه علمیدا کمیتی و برست هلت که همراه نشنال انستیتیوت آف هلت که اینا کلش از گورنمنت است یعنی زیادتر پیسه ما 83% از گورنمنت میایه. And then the next largest would be the service fees. There are some service contracts that they have with the EBAC and with a couple of other smaller groups. And then the one after that is for foundation revenues, the bulk of which was from San Francisco Foundation over the past year. دیگه پیسه ما که میآید تقریبا 8%ش میآید از پروگرام‌هایی است که فرضاً اونا بر ما میگه شما اینی کارا را کنید ما در مقابل شما را پیسه میدیم که یکیش از که این تلفن است که میگه اگر شما کمیونیتی خود کمک کنین که تلفن‌هایشان بل تلفن‌هایشان پایان برین که البته ناجیه جان مسئول از اوست در دفتر ما که ما با مو ترینه که داده که ما چطور بتانیم امروی تلفن کمپانی ها گپ بزنیم و اینا را قانع بسازیم که مثلا یک شخص خصوصا کمیونیتی ما که من لو اینکم زیادترش لو اینکم است و اینا انگلیسی نمیفهمن بعضی چارجای به تلفنشان تلفن بلایشان میاد که البته اونا هیچ نمیفهمن از این خاطر ما میخوایم که اینا را کمک کنیم در اون قسمت اوستم و 1% is from Contributed services. 1% of the revenues through contributed services, and what that is that there is donation by professionals, and that is recorded as revenue and expense. تقریبا 1% است که دونیشن شده از بعض گروپ ها یا اشخاص که پروفشنال است در بودجه ماست.
سوال داریم؟ Well, thank you very much. Yes? You mentioned that you have two very large government contracts with the mental health and I believe breast cancer. Is there a term for those contracts, or is it like an indefinite term? How does that work? For UC Berkeley, this is the last year of, I'm sorry, we're in the third year of the last of a 5-year contract. And for mental health, We were approved ongoing until the tax lasts, so that's very good news for us. Or if they don't do a good job? Yeah, or if They we don't don't get deliver wages, on our yeah. contract requirements, which they're very strict مربوط about. از که اگر خوب کار کردن تا آخر پیسه رو میگیرن، اگر نکردن نمیگیرن. و از برست کانسر 5 ساله کانترکت بود که ما در سال 3 هستیم. thank you very much. What do we need for a second here, okay? اما تو گفتیم خانم مارتا کسی است که من فکر میکنم که ما کاری که پیش میبره کاری است که باید استیت کالیفرنیا و فدرال گورنمنت امریکا از این بسیار باید چیز بگیره، پند بگیره، چرا همیشه ما رو بالانس بجت ساخته. So no deficit. So that's what probably the state government and the local, I mean the federal government has to learn. So she's the one that check us, you know, keep us on balance. So ما بسیار تشکر میکنیم راستی بدون خدمات ازی که در ساحه اینمی تمام بودجوی ما با اسلام میکنه و همه را با اسلام قرآن حساب میگیره و همه چیز برابر میکنه بدون از کمک ازی ما شاید خدا گم میکنیم. چرا این مسائل بسیار مغلق میشه وقتی که شما در چندین پروگرام میرین، هر کدام از یک کاست سنتر میشه، هر کدام از یک دسته یک مدیریت کار داره. و خانم مارتا she's doing, you know, I'm sorry, only good, these are only good things, okay? So we appreciate you, and in recognition of that, we Afghan Coalition is just give you this, you know, prize, and this says that to Marta Jimenez, in recognition of years of outstanding service for the Afghan Coalition, we you know. باور کنین مارتا که پالی ما استاده است با هیچ چی بگم ترس دیگر نداریم. یعنی همیشه هر قران ما که یا تا میشه یا بالا میشه مارتاست که بر ما میگه مثلا پولتان کم است، زیاد است، این کار کنین، اینو نکنین. براستی بسیار ضرورت داریم. ما اینقدر مصروف خود هستیم که چطور مردم کمک کنیم. باور کنین ما هیچ از پول خود از بودجه هیچ ما خبر نداریم. و این کس است که همیشه در تاپش است و همیشه میایه همراه بورد ما میشینه و میگه بودجه چی رقم است، چی کنید. براستی من بسیار ممنون هستم. باور کنید من هیچ وقت من زیادتر به این چیزا چی نمیشه. این مارتاست که پروگرام ما رو پیش میبره. و ادامه از این میخوایم بگم که همونطور که شما اکثرا خبر دارین ما طول مدت چندین سال است که در افغانستان میباشم از این کار میکنم. اما من همیشه با روراجانشان از طریق تلفن، ایمیل تقریبا هفته 2 دفعه 3 دفعه 4 دفعه ما در تماس هستیم و به خاطر از اینکه میزنم که مسئول آخر من میباشم در قسمت هر چیزی که میباشه، بودجوی و پولی میباشه. و اگر من بود ترست و اعتماد یک سر مارتا و کار از این همی داشتم من در افغانستان خاطرم جمع نمی بود. از اون خاطر I thank you because you know being away from here working in Afghanistan I totally because the final person who is responsible for it is going to be so you know without your trusting you, without your hard work, without your honest work I wouldn't have a good sleep in Afghanistan. So thank you for a good sleep. Thank you very much. رونا پیش که من پیش که دوباره میکروفون به رونا جان بدم فقط یک چند ریکگنیشن دیگه دارم اینجا که بکنم برای که اما تو که گفتم وقتی که افغان کوالیشن ساخته شد یک اتاق خرد بود. نفر اولی که ما باعث منیجر دفتر افغان کوالیشن داشتیم که در این زمان باعث تریجر ما هم بود طیبه حسینی است. طیبه جان اگه صدا شوین شما باشین. از سال 1998 تا به امروز طیبه جان در خدمت افغان کوالیشن بوده باعث سابقه ترین بورد ممبر افغان کوالیشن و ما از طیبه جان از تمام زحمتایی که بر افغان کوالیشن کشیده و بر خدمت افغانای خود بودن تشکر و قدردانی میکنیم. تشکر طیبه جان. و البته در وقت
کسی دیگه که پالی ما از شروع گپ استاده بود لیک اتاقه که خورد بدیم که تو تا میز ما جایم نمیشه دکتر سید فرید اینو سکوت که من راستی به من همکار رفیق دوست همکار و کسی بوده که دو وقت باعث دیرکتر اف پابلیک ریلیشن ما بود برای چند سال اول بساناز تا اون زمان تا به حال پروگرام ما رو پیش میبره پروگرام خود البته به همراه افغان کوالیشن همیشه سپورترش بوده و باعث ادوایزر هستن البته بسیار چی میگن اما تا نمکرانی خواد بوده که من نگم که همه قدر سالی که من به همراه افغان کوالیشن شروعش بودیم یکی مشاور اصلی من خانم بوده نظم ما البته اما که میبینین در خدمت افغانه خود در بودای مختلف بوده چی در سایه کاریش است و چی در سایه پروگرام آشپزخانه‌ایش است و در این زمان برای سالها باعث بورد منبر ناظر ما بوده و کمک دولت شالاجان ارسلا از جمله کسای برای پسان میاین اما من ضرور بود که من باید برشان نمایشان بگیرم البته یکی از اعضای جدید بورد ما که جدید و مقرر گفته نمیشه بازم چند سال است ما را پالی ما است آقای قاسم ترین است که ما از تمام فهم و دانش از یا که در سایه بستا کارپوریشن و سایه تمام بستا پیشبرد ما یعنی باعث یک بورد که منبره که ما رو میتونه واقعا اما تو کمک بکنه که ما رو جهت برای ما نشان بده و پالی مرسد است آقای قاسم ترین است و البته اینا درباره بروس گرین گفتن اما من فکر میکنم که دو سه کلمه مذارت است باید بگم بروس گرین کسی است که سالهای متمادی است یعنی مستقیما در خدمت کمیونیتی افغان بوده از طریق افغان کوالیشن نه تنها یکی از کسایی که ما باید امید باید یادآوریش بکنم و اون کسی است که همتون رو میشناسیم و تا زمانی که تا جایی که یادم است بسلا اما تو شب روز در خدمت کمیونیتی خود بوده و از جان زلگه است که سابق عضو بورد افغان کوالیشن بودن و حالا از سپورترهای ما هستن و باعث کشورنده تلویزیون لمر و پروگرام که در این زمان در پروگرام منتال هلت ما هم شامل هستند اینا هستند که واقعا همیشه بسلا کوشش کرده نه تنها ما را بلکه هر سازمان افغانی که بوده بر دیگران معرفی کردن از طریق تلویزیون خود شب و روز خدمتگزار سه ایجنسی که همراه افغان کوالیشن کلابریت میکنن که یکیش لمر تیوی است میخوایم اگر عبید جان بیایم بسیار یک خورد تشکر از جان گل از اینا تشکر البته آقای خاموش خود شما بشناسین دکتر سید خاموش از جمله کسایی است که معنان و قلب ما را کمک کرده سپورتر ما بوده و حال باعث بزرگ سازمان دانش پالی ما ایستاده هستند و ما از شما دیگه یکی از گروپ هایی که همیشه پالی افغان کوالیشن استاده بوده Afghan Women's Association International. I would like to ask everybody, Nazima John, Fatima John, Mariam John, Shala John, Mariam John, Amita John, Raima John, please بیایید. ما میخوایم شما را قدردانی کنیم. همیشه راجع به این پروگرام Afghan Women Association میفهمیم اینا کسایی هستند که همیشه پالی ما استاده شده. طیبه جان لطفاً بیایید شما هم نگروزید. ما امروز فقط گفتم مخصوص اینا را قدردانی کنیم چون ما به روز زن اینا را قدردانی کردیم اما کدام چیز به دستشان ندادیم از اون خاطر امیر همیشه به دل مانده بود گفتم اینا باعث یک گروپ Afghan Women Association براستی اینا از هر صف اینا فعال هستند. ما یک چیز براتون بگم چرا ما موفق هستیم به خاطر همین گروپ است به خاطر که هر کدام از اینا با مؤسسات مختلف ایجنسی های
چی گورنمنت چی نان گورنمنت اینا کار میکنن. فرضاً اگر قسمت IHSS است بسیار مردم ما ضرورت کمک دارن، طیبه جان اونجا کار میکنن و ما تلفن میوردارم طیبه جان چطور میشه، این سوال داریم چطور میشه، یعنی طیبه جان است که تمام ما را اما کیسای ما را میبینه، ما را کمک میکنه. اگر در قسمت گروپ های زناست، مثلا بعض زنان در لیورمور، در پلزنتن، دبلن، کریمه جان این پروگرام خود شروع کرده که زنان را با هم یک جا میکنن. این پروگرامش که اصلا افغان وومن اسوسییشن هم از تمام کمک های ریمه جان، شالا جان و تمام اینایی که اینجا صدا شدن یعنی شروع شد، یعنی میبینن که اینا بسیار جامعه افغانی ما they're very active and that's why I really love these women because they are doing a lot, you know, they are doing most of the work of the other people supposed to do in this community. And I remember those times when they were had a clothes drive. It was 5,000 pound clothes and food that these women every day in a warehouse until 12 o'clock at night, they were with me, we were cleaning, putting clothes in the bags and put them in the trucks. It took us 1 month so we can gather 50,000 pounds of clothes and food, and these are our demand. So that's why I really love them. And also Mazamajan woman, غیر از اینکه در کلینیک هیوارد است، باور کنین هر کس که پیش ما میآید فرضاً میگه من مدیکال ندارم، اولین کاری که من میکنم نمره که من زیاد یاد دارم 266-1712 تلفن میکنم و نازمه جان و نایی جان است که میگم چطور شود اینا مدیکال ندارن، ما چطور کنیم و فقط نازمه جان من که میگن روانشون کن خلاص دیگه. بعد از اون ما میفهمیم که گفته امریکایی ها they are in a good hand and that's why we are successful. باور کنید تنها افغان فالشن، تنها مثلا ما به دفتر بشینیم این فکر نکنم که ما بتانیم بدون کمک دیگران در پولی ما موفق شویم. فاطمه جان همتا، فاطمه جان میفهمید در تمام شلترهای زن که در این منطقه است کمک میکنن. یک شلتر نیسا میفهمید چی میکنن؟ فاطمه بوتلای خالی را جمع میکنن میبرن که شلتر نیسا زو پیسه پیدا کنن که شلتر کمک شود و این براستی یعنی یک کار است که بعض ما شما شاید فکر میکنیم و بوتل جمع کردن یا شاید بسیار با ما پای افتاده باشن، اما این میزن میکنن کالا جمع میکنن میکنن که باش شلتر زنان کمک شد. مریم جان دکتر صاحب مریم جان خو میفهمید که دکتر بود در افغانستان و تبال یک ادوایزر فوق العاده نه تنها به افغان وومن اسوسییشن بلکه به تمام کمیونیتی ماست. نه تنها او همیشه به دفتر ما اینا درس میده شاگردار فارسی و قرآن کریمه که براستی به ما یعنی بسیار زیاد قابل قدر است. اینمی کسا اگر در اجتماع ما نباشه اولادای ما نمیتونن که این کلچر و کلتور ما ندا کنن. شالار البته من نمیتونم چی رقم براتون بگویم. یکی از فعالترین زنای امی کمیونیتی ماست که در ایبک کار میکنن. ایبک ایجنسی فور چیلدرن است که اینا خصوصا در قسمت زیادتر در قسمت مکتب یا کمک میکنن. نه تنها اینا این کار که ما میکنیم ایبک هم امی سر و سار میرسنن و ما میخوایم و اینجا شما اگر برشم امی چی را بتیم دیگه من نایفهم با کجا ویزان کنم. بله فریده جان مومن نیستن، نای جان نوین، ژیلا، پوپل، البته اینا کسا هستن که باز بخیر یادشان میکنیم و خداوند خوش آرام داشته باشید. البته بستا دیرکتر همین گروه خود روناجان پوپل است که خودش نگفت اما مؤسس بنیانگذار افغان وومن اسوسییشن اینترنشنال روناجان پوپل است که مدت از پیش از افغان کوالیشن سالها پیش از افغان کوالیشن سازمان بنیانگذاری کرده بود و با رفتن با کانگرس و با تمام همیشه همو صدای زن افغان بلند کرده و با می علت همکاری تمام گروه خود دیگه. من فکر میکنم که شما دیگه
بخلم باعث شما میگیرم ریمان جان ایا البته پروگرامی که ریمان جان ایا و خلاجان در مکتبی که برای خانمای بیوه در کابل ساخته بود من شخصا از آن دیدن کردم یعنی راستی یک تعداد گروه کلان از زنان اینا مصروف کرده بودن در قسمت خیاطی دیگر و اون مکتب من شخصا رفته بودم از دیدن کرده بودم مثال حالا حدث تشکر البته میخوام دوستای عزیز سلام تقدیم میکنم. من مدت 20 سال از کامرای رونا جان کار کردم. یک جای از تیم گروه تشکیل دادیم. بسیار یک خاطره بسیار خوب دارم، یک بسیار کاراکتر بسیار خوب دارم. در این زمان وقتی که افغان کوالیشن شروع کردن به افغان و مسیح زنان کمک شد و خصوصا آل ما که یک انجمن صحت و سلامتی زنان در برمور دبلین شروع کردیم. ما رو سپورت میکنن در این ظرف 4 سال. بازشان یک اندازه تشکر میکنم. نه تنها افغان کوالیشن ما را سپورت میکنن بلکه کوشش کردن در این سالا که تمام انجمن ها را با هم یک جای نزدیک بسازن. I would like to thank Afghan Coalition for supporting the Afghan women Afghan Women's Health Project in the Vermont, and also I witnessed for many years that Afghan Coalition would help and support the other organization and tries to find funds. Thank you again, John, and also thank you again, John. البته بعضی سوال دارن، میگه شما خود اتحادیه افغانان میگین کیا هستین؟ البته اتحادیه افغانان شامل افغان وومن اسوسییشن، افغان بزنس نتورک آقای ترین اینجا تشریف آوردن، یعنی یک ادوایزر فوق العاده بسیار مهم و یعنی برای ماست که از اینا ما بسیار زیاد یاد میگیریم. دکتر سید فرید یونس از افغان domestic prevention program که اینا کسایی هستن که براستی در پولی ما هستن و میگن اتحادیه دیگه کی هستید؟ یکی از اعضای دیگه ما که افغان ساکر لیگ است که البته بسیار با قلبم نزدیک است. این پروگرام ما از روز اول که شروع کردیم وایس جان عمر آمد گفت که رونا جان من تیار هستم بیا که پروگرام شروع کنیم. باور کنین ما از اولاد مثلا از بچه خود و بچه سیما جان و مثلا از این اولادای کل ما یک جا کردیم و این تیم شروع کردیم. آلی تیمشان 200 نفر 200 شاگرد دارن از شاگرد است. یعنی براستی برای بسیار قابل افتخار است که من را از گروه کار میکنم. البته ما گروه همیشه ما سپورت کردیم و دائما سپورت میکنیم. بسیار موفق هستن و لیلا جان یا وایس جان باید می آمدن اما متاسفانه بعد نتونستن بیاید دراستن و خیر میان باز برشان میتیم. سوالم از ما خلاص شد؟ بله مشکان جان؟ ران. تشکر بسیار من یک کس رو به شما معرفی میکنم، مستر ران سودو که اینا یک شخص هستن که به دیگه جنسی های اینا نان پروفیت اینا کار کردن، وایس دایرکتر، وایس کنسالتن و اینا را هم ما به ظرف یک چند ماه اینا را ما هایر کردیم که اینا ما را کمک کنن در قسمت یعنی ارگانیزیشن ما را که ما بتانیم یک کشاف آینده که ما چطور کنیم در آینده چطور کلانتر شویم و موفقتر شویم و آقای رانسوتو را آوردیم. اینا هر یک از این استاف ما را انترویو کردن و خودشان نالم رایتون گم. مستر رانسوتو پیش که آقای رانسوتو شروع کنن من فقط هم میخوایم بگم که ما تقریبا بیشتر از 10 سال پیش اولین استراتژیک پلنینگ خود ما ساختیم که توسط علمنای ما گفتم پروگرام اکاونتینگ ما را علمنای استنفورد کمک کردن و پروگرام استراتژیک پلنینگ ما را علمنای یل یونیورسیتی کمک کردن که دو افتخار بزرگ است برای اینکه دو با پرستیژترین یونیورسیتی امریکا هستند و اونایی که اینا متعدد در طول سالها خامخا استراتژیک پلنینگ که 10 سال پیش بود تغییر میکنه استاد میکنه و از خاطر آقای سوتو آمده در قسمت نه تنها بلکه در قسمت خود تشکیلات ما اینا که چی خوبی داریم چی نواقص داریم چی رقم پیش بریم همه اینا را از نگاه یعنی کل کارهای ما کارشان بر اساسات علمی و پروفشنال بنا یافته.
Yes, do you know? Just. Good afternoon. I'm culturally deprived, so I'm going to speak in English. Is that okay? One of the things I have the opportunity to do is, as a consultant, is to kind of look at where Afghan Coalition has come from and where it is now, and what it will take, or what are some suggestions I have in working with the board, with the community, with the staff, in moving it forward further so that it can serve its community stronger and larger. So what I'm doing is looking at that, working with the board, working with the staff, and seeing how we can make plans. But I want to share with you a little organizational development model I have as a reference point. And I heard there's some individuals in here that want to be on the board or are going to be applying for the board. So I think you might want to hear this also, because it kind of implies things we need to do to move forward. The purpose of the Afghan Coalition, why we exist as an organization, is our mission, is our vision and our mission. And Rona already mentioned that, so I won't go over that in detail. But you can go to the next slide. But what I want to mention there, that is our focus. That's why we exist. It's for no other reason than to help our community, right? One of the things that's real important is for the last decade plus, Afghan Coalition has been developing, right? It started off in what I call phase one. A group of individuals seeing a need, coming together and saying, we got to do something. We can't just talk about it anymore. We got to do something. We got to create services. We got to help people. Well, that group did it, right? A long time ago, and some of you in the room here who were part of that. And that's the most important step that ever happened, because a lot of people just talk about it and don't take action. But these leaders took action and made it happen. So that took, what, 2-3 years of small group startup, volunteer running, personal commitment, passion, no pay, just doing it out of the heart, right? And that's what it takes. And then it went to the next phase, if you would please. What I call, as a consequence, people started hearing about the cause, started believing in the Afghan Coalition, started understanding better what it was all about, and said, you know what, we need the Afghan Coalition in this community. City of Fremont, other organizations, right? Stepped forward and began to support the organization, began to provide some funds to do information and referral, etc. And as those funds came in, people had to have roles, right? Somebody had to be responsible to do this project, to do that thing. Somebody's going to be an executive director, somebody's going to do this and that. So it's kind of, as a consequence of getting those funds, it's become an organization, right? But not a whole lot of planning, just a lot of doing, right? Helping people and doing what has to happen, but not a lot of time to plan strategically as one wants to, for the future. Next slide, please. I think phase 3 is where we need to move toward. And let me explain a little bit what I mean by that. Is the organization has grown, as I've mentioned, Martha has mentioned, Roma mentioned, twofold in the last couple of years. And with that has come a lot of responsibilities, a lot of challenges, and the need to make some things more consistent. So the organization is looking at how to do that. So that requires this organization-wide sharing, communication, teamwork. It requires a higher level of monetary and non-monetary stability, facility, contracts, cash flow. It requires a greater awareness about the agency, some greater capacities, but most of all, an intentional process of planning for the future to be around for a long time. A lot of nonprofits aren't around for a long time. They're like 5 years, 6 years, maybe 10, and they fall off, they lose their money, they never plan. This organization needs to be around for a long time, right? For the community, because the community's going to be here for a long time. So we have to be intentional in how we plan that. This next phase is really important when it comes to that. In phase 4,
I call phase 4, and these are all, there's nothing set in stone about these. It's once that phase 3 is kind of consolidated, there's plans, there's financial stability, there's stability in the community with the agencies, and then a refining of the performance. So the high performance organization, the skill sets relate what the organization needs, the policies and practices are in writing, they're transparent. Somebody can go in a management position, somebody else can be brought in, and they can just pick it up and move forward because the organization has a culture that's already been set, it's already moving, and everybody just thinks the same way. There's a lot of strategic thinking, leadership at all levels of the organization. Next slide, please. So the first two I mentioned, the beginning, the startup, and in this phase we've in now, or kind of completing now, I think can be accomplished and has been accomplished by a number of individuals, board members, community members, support, staff, of course, but individuals who, like a network of people have come together and say, hey, we're going to make this happen. You're able to do that on the first two phases, the startup phase and then the tracking of the funds. But the next, hit the slide, the next 3 and 4, I'm going to suggest or recommend for your consideration that what's really going to need to fuel that, as well as the network of community support and the individuals, is a strong board of directors. A strategic board of directors, one that's diversified in terms of skill sets, that's unified and working together, that's strong and thinks strategically. It's a board of directors that has a number of working committees that are meeting all the time and working all the time, engaged in the process of building the capacity of the agency for now and in the future. That's all they're thinking about. It's how to do that, how to plan it, how to make it happen. The staff's running the programs. They're trying to provide the best service they can, but the board is planning for the future, making the future happen. Slide, please. In order to do that, some areas that are common but would have to be focused on, perhaps more so, is ensure effective planning, whether that's operational planning, action planning, strategic planning. As you know, all the companies that have been around for a long time, they invest a lot of time in planning, trying to anticipate the trends, what's going on in the community, how can I best serve, how can I get the resources I need. Monitor and strengthen programs. And what I mean by that is not micromanager programs, but what are the priority services that the Afghan community needs and other immigrant groups need? What are those priority programs? And how do we track the impact? How do we know that we're having the impact we want to have? That's the board concern, right? The staff will provide the service, but that's a board concern. Ensure adequate financial resources. We need to diversify. You saw the pie that Martha and Rona went over. There's a lot of government. We need to balance. We need to get some more private, some more business, etc. contributions, not just government. And that's part of a balanced plan, and the board has to help with that. The board is that. We've got to protect the assets and provide financial oversight, property, budgets, insurances, all the different responsibilities that a board has to ensure that the organization is covered and taken care of. We need to build a competent board, and that means basically that we're constantly, recruiting, training, finding out the board members we need to meet the needs for the plan, for the strategic plan, right? If the strategic plan is to move in a certain direction, then there's certain types of skills that we might need on the board for that. Ensure legal and ethical standards are met for nonprofit corporations, reporting requirements, transparency. That's all very important. And enhance the organization's public standing. An organization without community support, public support, that don't really see the value of it or don't understand what it's doing, probably is going to be weak and it's not going to last a very long time. So that's something that has to be worked on all the time. So, including, the awareness and the support that the Afghan community has developed
over the years has really been rewarding for the organization and has served the community. The service expansion in health and mental health are an example. But if we're really going to move forward into this 3 and 4 areas of development, we're going to need to focus a little bit more or figure out ways to develop the board's strategic development plan and implementing that process so that that role can be fulfilled, and that would be, key in terms of its accomplishments. One more slide, please. So I asked, just in that regard, I just wanted to share in a kind of a nutshell that I feel the organization is in a really good place, but it's also in a crucial place, in a historical place, to make that next leap forward and to really consolidate the gains and not step back and not lose any gains that have been made. And thank you very much.